سلام دوستان، امروز اومدم با یه فیلم جذاب دیگه که محصول سال 2019. داستان فیلم در رابطه با پسر دانش آموزیه که موفق میشه مخ معلم خوشگلش رو بزنه و هر روز میره خونه معلمش و از چند ناحیه مختلف جرش میده. این همین معلم خوشگلمونه به اسم لیا تازه وارد این دبیرستان شده و اینم همون پسر معروفمون به اسم جیسونه که اتفاقا جیسون هم تازه مدرسه‌ش رو عوض کرده و از این بابت هم به شدت عصبیه، ولی نمیدونه که چه هلوی قراره بره توی زندگیش. امروز اولین روزیه که لیا توی مدرسه کلاس داره و سر کلاس خودش رو به بچه‌ها معرفی میکنه. بعد از کلاس هم اندرو رو میبینیم که میاد با لیا یه سلام احوال پرسی میکنه. بعد از کلاس جیسون میره پیش دوستاش و برای اونا در رابطه با معلم خوشگلی که امروز اومده سر کلاس صحبت میکنه. روز بعد از اینکه کلاس تموم میشه، جیسون میره پیش لیا و بهش میگه برای انشاش به کمک معلمش نیاز داره. لیا هم شروع میکنه یه سری سوالایی پرسیدن و با استفاده از این سوالا جیسون رو راهنمایی میکنه. روز بعد زمانی که سر کلاس جیسون داره انشاش رو میخونه، لیا خیلی کیف میکنه و بعد از کلاس جیسون رو نگاه میداره و بهش میگه خیلی خوب داستانتو نوشته بودی و تو واقعا بچه با استعدادی هستی و تازه هنوز نمیدونه جیسون تو چه کارهای دیگه استعداد داره. و لیا به جیسون پیشنهاد میکنه که هر روز بعد از کلاس نیم ساعت پیش لیا بمونه تا لیا بتونه اطلاعات بیشتری رو بهش آموزش بده و جیسون تو کارش حرفه‌ای تر بشه. و بعد تو صحنه بعد میبینیم که اندرو اومده لیا رو برای قرار شام دعوت کرده. این خانم معلم خوشگلمون هنوز دو روز اومده ولی دو نفر عاشقش شدن و بالاخره شب میشه و زمان قرار لیا و اندرو فرا میرسه. این دوتا حسابی با هم دیگه حرف میزنن و خوش میگذرونن، مشروب میخورن و حسابی مست میکنن. بعدش هم با هم دیگه شروع میکنن به رقصیدن و جیسون شیطون هم اتفاقا همون شب با رفیقاش به همون بار رفته بود و خانم معلم خوشگلشو از دور داشت نگاه میکرد و دید میزد. اگه تا اینجا از این فیلم خوشت اومده، حتما این فیلم رو لایک کن تا هم منو حمایت کرده باشی و هم یوتیوب این فیلم رو افراد بیشتری نشون بده. آخر شب هم در کمال مستی لیا برای خودش تاکسی میگیره و میره خونش و اندرو میمونه و کف دستش. روز بعد توی کلاس خصوصی جیسون و لیا، این جیسون شیطون به لیا میگه که دیشب تو رو با اندرو دیدم و تو همون لحظه دستش رو میذاره روی دست لیا. پسرهایی که دارید این فیلم رو میبینید تو کامنت ها به این بگید که شما هم اینقدر پررو هستید یا نه. و بهش میگه خیلی هم جذاب میرقصیدی. توی صحنه بعد میبینیم جیسون با صورت زخمی دم در خونه لیا پیداش میشه و زمانی که لیا در رو باز میکنه حسابی تعجب میکنه و از جیسون میپرسه چه اتفاقی افتاده و جیسون هم بدون اینکه جوابی بده بلند میشه تا بخواد از اونجا بره. اما لیا میگه تو که با این حال خرابت نمیتونی جایی بری، صبر کن تا من برسونم. بعد دوتایی سوار ماشین میشن تا لیا جیسون رو برسونه جای خونهشون. وسط راه این جیسون شیطون به لیا میگه نگه دار و دوتایی از ماشین پیاده میشن و در حالی که هوا تاریکه و حسابی هم داره بارون میباره شروع میکنه به نزدیک شدن به لیا. لیا هم تو اون شرایط نمیتونه مقاومت کنه ولی توی یک لحظه یه دفعه خودش رو برمیگردونه و به جیسون میگه دیگه ادامه نده. توی صحنه بعدی میبینیم اندرو قرار دومش رو با لیا گذاشته و این بار هم سرکله جیسون پیدا میشه و شروع میکنه به دید زدن معلم خوشگلش و همچنین خنده اونو با اندرو نگاه میکنه و از این موضوع عصبی میشه و دوست داره اون به جای اندرو باشه. زمانی که لیا میره سرویس بهداشتی، جیسون هم مثل فشنگ میپره و اونم سری خودشو میندازه تو سرویس بهداشتی و بدون اینکه هیچ صحبتی بکنه شروع میکنه به بوسیدن لیا. لیا هم با اینکه برق سفاز اونو گرفته بود ولی باز هم از سرویس بهداشتی میاد بیرون و میره کنار اندرو میشینه. و از اونجایی که توی حس دوگانگی شدید قرار گرفته، اندرو رو میپیچونه و میگه حال مادرم خوب نیست و از اونجا میره. در حالی که لیا هنوز نتونسته این مسائل رو پردازش بکنه، جیسون میره دم در خونه. لیا به جیسون میگه که دست از این کارات بردار، ولی آمپر جیسون حسابی زده بالا و وارد خونه میشه و در رو هم از پشت میبنده. بعدش هم لیلا رو میگیره و شروع میکنه به بوسیدن و بعدش هم تا صبح شروع میکنه به پاره کردن لیلا. با اینکه شب خیلی خفن رو تجربه کردن،
ولی فردا صبح لیلا به جیسون میگه که این بار اول و آخری بود که این کار انجام دادیم و دیگه هرگز چنین اتفاقی نمیفته. ولی جیسون عملیات مخزنی رو شروع میکنه از لیلا تعریف کردن، در واقع تو با احساس خودش میگه و در نهایت میگه که خیالت راحت و هیچ کس نمیفهمه که ما داریم چی کار میکنیم. توی صحنه بعد جیسون میره پیش خلافکارو و اینجا متوجه میشیم که جیسون یکی از خورده فروش هاست و مواد میفروشه و جیسون با پولی که در آورده میره برای لیلا گردنبند هدیه میگیره و اونو به لیلا میده. اون دوتا دیگه جسارت بیشتری به خرج میدن و با هم دیگه میرن بیرون و گردش و حسابی با هم خوش میگذرونن و همچنین جیسون شروع میکنه چند تا سلفی عاشقانه با لیلا گرفتن. لیلا هم که احساس نزدیکتری با جیسون پیدا کرده از زندگی زناشوی قبلیش تعریف میکنه و میگه چی شد که شکست خورد. بعدش هم با همدیگه میپرن توی دریاچه و دیگه آب بازی و شیطون بازی. توی صحنه بعدی میبینیم خلافکارا اومدن به جیسون میگن اون بعد بره طلب خلافکارا رو از یکی بگیره وگرنه خلافکارا اونو میکشن. روز بعد دومین اتفاق بدشانسی برای جیسون اتفاق میافته و مادرش عکسای اونو با لیلا توی گوشیش میبینه. رفقای عزیزم همیشه و همیشه پسورد بذارید و حتی برای اپلیکیشن های مختلف چند تا پسورد مختلف بذارید که هیچکی نتونه گوشیتون رو باز کنه. مادر جیسون میره به مدرسه تا ببینه این دختری که جیسون باش عکس عاشقانه گرفته کیه و زمانی که وارد مدرسه میشه میفهمه اون دختر نبوده و خانوم معلمشه و شروع میکنه کلی والیا دعوا کردن و بهش میگه جیندا خانوم دیگه نزدیک پسر من نمیشی. بعد از اینکه جیسون ماموریتش رو انجام میده خلافکارا بهش میگن یه ماموریت دیگه هم برای آخر هفته برات داریم. بعد از روز سختی که جیسون کشیده زمانی که برمیگرده خونه مادرش بهش میگه از رابطه اونو معلمش باخبره و میگه اگر یه بار دیگه با معلمت ببینم شیرم و حلالت نمی کنم. جیسون هم حسابی عصبی میشه و با عصبانیت خونه رو ترک میکنه. جیسون میره پیش لیا ولی با توجه به این که لیا حسابی بهش برخورده حسابی جیسون رو دعوا میکنه و از خونه میندازتش بیرون. لیا میره دوش آب گرم بگیره تا یه ذره عصبانیت خودش رو کم کنه و زمانی که از حمام میاد بیرون میبینه جیسون دم در خونشه و براش دست گل گرفته و جیسون هم با استفاده از روش‌های مخزنی و گل در نهایت میتونه دوباره با لیا آشتی کنه. جیسون که هنوز بچه است به لیا میگه من یک مقدار پول دارم و میتونیم با هم دیگه از اینجا فرار کنیم. روز بعد انرو جیسون و لیا رو تو مدرسه کنار هم دیگه میبینه و متوجه میشه که یه خبرایی هست. انرو که بعد از دوتا دیت عاشقانه هنوز نتونسته به لیا برسه زمانی که میبینه جیسون با اینکه پسر بچه است ولی تونسته لیا رو به دست بیاره حسابی عصبی میشه و شب میره پیش لیا و همونجا به زور یه رابطه خشن رو با لیا شروع میکنه. توی صحنه بعد میبینیم لیا توی خونشه و حسابی داره گریه میکنه که جیسون میاد اونجا و لیا هم قضیه رو براش تعریف میکنه. لیا که هم آبروش رفته هم مادر جیسون به چیزی گفته و هم اندرو به زور باش رابطه خشن برقرار کرده حسابی ناراحته و فرداش میخواد استعفاشو بنویسه و از اون شهر فرار کنه. روز بعد زمانی که جیسون قیافه اندرو رو میبینه میره میزنه با آسفالت یکیش میکنه و بعدش هم طبیعتاً پلیس میاد و جیسون رو بازداشت میکنه. لیا هم میره پیش اندرو و بهش میگه اگه شکایتشو پس نگیره به همه میگه که اندرو به زور با لیا رابطه برقرار کرده. اندرو هم مجبور میشه شکایتشو پس بگیره و جیسون بعد از آزاد شدن میره پیش لیا ولی میبینه که لیا وسایلشو جمع کرده و لیا بهش میگه که میخوام از این شهر برای همیشه برم و رابطه ما هم برای همیشه تموم شد. جیسون هم که دیگه واقعا عاشق لیا شده شروع میکنه به گریه کردن ولی لیا در آخر کوتاه نمیاد و میگه من باید تنها از این شهر برم. اگه از این مدل فیلم ها خوشت میاد حتما کانال رو سابسکرایب کن و اون زنگوله کنارش هم بزن تا زمانی که فیلم جدید معرفی کردم تو سریع با خبر بشی و اگر هم به فیلم رابطه با معلم علاقه داری روی این بنری که برات این پایین گذاشتم کلیک کن.